آیا ما تنها هستیم؟ این بشقاب بزرگ زمانی بزرگترین تلسکوپ جهان بود، اما بعد از آسیب‌های جدی که از طوفان دید خاموش شد. یکی از وظایف تلسکوپ آرسیبو ارسال و دریافت سیگنال‌های رادیویی برای برقراری ارتباط با تمدن‌های هوشمند بیگانه بود. این آنتن رادیویی بزرگ و قدرتمند توانایی ارتباط برقرار کردن با یک آنتن رادیویی در 150 سال نوری دورتر رو داشت. دانشمندا حتی یه زبان به خصوص برای فرستادن سیگنال به تمدن‌های بیگانه ساخته بودن، اما هنوز جوابی از بیرون دریافت نکرد. تا به حال حدود 5000 سیاره فراخورشیدی کشف شده. این 5000 سیاره در 3604 منظومه فراخورشیدی قرار دارند. خیلی از این سیاره ها شرایطی شبیه به زمین دارن، یعنی سطح سنگی دارن و آب روی اونها وجود داره. البته این تنها منظومه های سیاره‌ای نزدیک به ما در کهکشان راه شیری هستن که ما تونستیم اونا رو شناسایی و بررسی کنیم. شاید میلیون ها زمین دیگه توی کهکشان های دیگه وجود داشته باشه. آیا اونها هم بدون حیات هستن؟ فرانک دریک، استاد اخترفیزیک دانشگاه کالیفرنیا، سانتا کروز، معادله‌ای رو ابداع کرد که میشه به کمک اون تعداد تمدن‌های فرازمینی رو در کهکشان راه شیری تخمین زد. اون معتقد بود که تعداد تمدن‌های فرازمینی که میتونیم با اونها ارتباط برقرار کنیم به این شکل محاسبه میشه: نرخ شکلگیری ستاره‌ها در کهکشان ما ضرب در نسبتی از این ستاره‌ها که سیاره دارن ضرب در نسبت سیاراتی که احتمال به وجود اومدن حیات روی اونها وجود داره ضرب در کسری از این سیارات دارای حیات که در اونها موجودات هوشمند مثل انسان به تکامل میرسن ضرب در کسری از این تمدن‌ها که فناوری‌های پیشرفته برای برقراری ارتباط با ما رو دارن ضرب در تمدن‌های دارای فناوری که با علایمی قابل دریافت در کهکشان باشند ضرب در طول عمر این تمدن‌های هوشمند. اما معادله دریک جواب مشخصی نداره، چون مجهول‌های زیادی داریم. این معادله در سال 1961 معرفی شد. از اون زمان تا به امروز با توجه به پیشرفت علم و شناخت بهتر ما از جهان برای 3 مجهول اول جواب مناسب داریم. یعنی میدونیم در هر سال حدود چقدر ستاره در کهکشان راه شیری به وجود میاد و از اینها چه کسری دارای سیاره هستن و از این سیاره ها چه تعدادی قابلیت میزبانی از حیاتو دارن. اما برای مجهول های بعدی اندازه مشخصی نداریم. با این حال بدبینانه ترین تخمین ها هم احتمال وجود یه تمدن هوشمند بیرون از زمین رو صفر نمیدونه. راه شیری خونه کهکشانی ماست که تعداد ستاره های اون 400 میلیارد تخمین زده میشه. عدد بسیار بزرگیه. تقریباً 10,000 ستاره به ازای هر دونه شن روی زمین. حدود 20 میلیارد ستاره شبیه خورشید در کهکشان راه شیری وجود داره و تخمین زده میشه که 1/5 اونها دارای سیاره‌هایی به اندازه زمین در ناحیه قابل سکونتشون هستند. ناحیه‌ای که شرایط برای شکلگیری حیات فراهمه. حتی اگه 0.1% این سیارات پذیرای حیات باشن، به معنای وجود 1 میلیون سیاره دارای حیات در کهکشان راه شیریه. ولی صبر کنید. راه شیری حدود 13 میلیارد سال عمر داره، اما در اوایل عمرش جای خوبی برای زندگی نبوده، چون انفجارهای زیادی رخ میدن. اما بعد از 1 الی 2 میلیارد سال اولین سیاره‌های قابل سکونت توی این کهکشان پدید اومدن. زمین فقط 4 میلیارد سال عمر داره. پس احتمالاً تریلیون ها فرصت برای شکلگیری حیات در سیارات دیگه در گذشته وجود داشته. اما اگه این تمدن ها وجود دارن، کجا هستن؟ و چرا تا حالا با اونها برخوردی نداشتیم؟ حتی اگه تمدن های بیگانه ای در دیگر کهکشان ها وجود داشته باشن، ما هیچ راهی برای دونستن درباره اونها نداریم. در واقع به خاطر انبساط کیهان
هر چیزی خارج از همسایگان کهکشانی ما، یعنی خارج از گروه محلی باشه، برای ما غیر قابل دسترسه. حتی اگه فضاپیماهایی بسیار سریع داشته باشیم، میلیاردها سال طول میکشه تا به اون کهکشان ها برسیم. اما توی کهکشان خودمون چطور؟ اگه ما قادر به ساختن فضاپیماهای چند نسله باشیم، یعنی فضاپیماهایی که بتونن بقای یک جمعیت رو برای 1000 سال تضمین کنن، میتونیم کل کهکشان رو در طی 2 میلیون سال تحت سیطره خودمون در بیاریم. خب اگه میلیون ها سیاره دارای حیات در راه شیری وجود دارن، پس چرا هیچ خبری از بیگانه ها نیست؟ این سوال آزاردهنده سال هاست که وجود داره و به پارادوکس فرمی مشهور شده، اما هیچ کس جوابی برای اون نداره. I don't know. به نظر شما ما در این جهان تنهاییم؟